مامان، من میدونم از تصمیمی که گرفتم اصلاً خوشحال نیستی، اما مجبور شدم همچین تصمیمی رو بگیرم. اون بلالی که ما این همه مراقبش بودیم تا هیچ رفتار زشتی انجام نده امروز به من توهین کرد. همش بهم فحش میده، اصلاً بهم احترام نمیذاره، با بیادبی با هم حرف میزنه. مامان، نمیدونم دوستاش کیان، با کیا بازی میکنه. شاید تقصیر من بوده. تقصیر من بوده که اینقدر درگیر خونه و کار بودم که نتونستم به پسرم برسم. مامان، فکر میکنم که اگه اون بره مدرسه شبانه روزی بهتره، چون که میخوام از این محیطی که توش بوده یه مدت دور باشه. مامان مامان لطفاً به حرفم گوش کن، این برای بلا لازمه. مامان لطفاً. مامان آروم باش. مامان، پرستار، مامان، پرستار، بیا ببین مامانم چه شده. نمیدونم یهویی چه شد. آروم باشین. همه چی درست میشه، لطفاً عجله کن. به چی فکر میکنی؟ هر وقت به حسینا فکر میکنم انگار یه آتش فشانم که میخواد فوران کنه. معصومه وقتی آتش فشان فوران کنه همه چیزا نابود میکنه. راستی بهش فکر کردی؟ از وقتی گوشیمو بهم دادی بهش فکر کردم. واقعا؟ خب حالا چطور میخوای حساب حسینا رو برسی؟ دشمنی ما تازه شروع شده، تا تموم شدنش راه زیادی داریم، اما آره، هر اتفاقی بیفته نتیجه بدی برای حسینا داره. خوشحالم که تو رو اینقدر با اعتماد به نفس میبینم. اگه ناراحت نمیشی میتونم دلیل اعتماد به نفس تو بدونم؟ شانو قابل اعتماده؟ وقتی توی باطلاق میافتی به یه چیزی برای چنگ زدن نیاز داری. حسینا دامش رو پهن کرده، حالا نوبت منه که دام اونو پاره کنم. شانو، بله آقا. حسینا کجاست؟ توی اتاق شهناز خانوم آقا. آقا میشه یه چیزی بگم؟ باشه بگو، چی شده؟ ای وای چی شده؟ ببین یه کاری کن که هر چه زودتر بلالو بفرسته خوابگاه. ماما این پیرزنه رم بفرست اون دنیا تا خانوم خونه بشی. احمد الکی داره برای این جسد پول خرج میکنه. بس تو زیاد نگران نباش، من میدونم چی کار کنم.
به اون پرستار احمقم گفتم هرچه سریعتر کارشو انجام بده، اما احمدم از خونه نمیره بیرون تا این پرستار کارشو انجام بده. مامان، نصیحتاتو برای خودت نگه دار. من نیازی به نصیحتایی تو ندارم، باشه؟ ببین، من مادرتم، احتراممو نگه دار. چون مادرمی اومدی اینجا، وگرنه خیلی وقت پیش بیرونت میکردم. واقعا؟ حالا تک تک خدمتکارا میخوان بگن که کدوم تصمیم درسته و کدوم غلط؟ داشتم میگفتم که آقا بلال هنوز بچه است، چطور تنها زندگی کنه؟ بلال پسر منه. من تصمیم میگیرم چی براش خوبه و چی براش خوب نیست، نه کس دیگه. و گوش کن، تو امروز اشتباه کردی، منو نصیحت کردی و منم گوش دادم، اما دیگه این کارو انجام نمیدی. سرت به کار خودت باشه. گوش کن. بله. یه مدت دارم به این فکر میکنم که تو باید چی کار کنی. به محض اینکه بلال رفت تمام تلاشتو بکن که این ملک و املاکو به اسم خودت بکنی. گفتم نصیحتاتو برای خودت نگه دار. خب لازم نیست منو نصیحت کنی، من میدونم چی کار کنم. فقط منتظر وقت مناسبم. اینو فراموش کن. حسینا، من داشتم تو اتاق دنبالت میگشتم، بعد تو اینجا نشستی؟ بله. زودتر برو وسایل بلالو جمع کن، دیگه باید بریم. بله. منتظرتم. همین الان میام آقا. وای خدا، یعنی حرفامونو شنید؟ نه، اگه شنیده بود الان حتما عصبانی میشد. تو هم برو دیگه، برو زود باش، برو. تو اتاق من چی کار میکنی؟ داشتم لباساتو جمع می‌کردم. حتما فهمیدی که حرف من عین حرف پدرته. نه، اینجا خونه مامان بزرگمه، من از اینجا جایی نمیرم. واقعا؟ پس برو اینو به پدرت بگو، به اون دستور بده، نه به من. و به هر حال تو قراره بری خوابگاه، اما مامان بزرگت قراره اونو بفرستم پیش مامانت. اینجوری منم راحت میشم. بعدم حسینا صاحب این تاج و تخت میشه. فهمیدی؟ از اینجا پرتت میکنم بیرون، زود باش. ای وای، مگه دیوونه شدی؟ آقا بلال، چرا داری منو میزنی؟ تقصیر من چیه؟ نمیذارم تو خونه من بمونی، بهت که گفتم همش تقصیر توه. بلال چی کار میکنی؟ آقا نکنه زخمی شدی؟ اشکالی نداره، من خوبم. خیلی بیادب شدی. اینجا رو جمع کن. مگه دیوونه شدی؟ برام اسباب بازی پرت میکنی؟ وسایلتو جمع کن، زود باش. مامان بزرگ، من بابامو اذیت کردم. من با بابام بدرفتاری کردم. بابام به خاطر اینکه عصبانی بودم آسیب دید. مامان بزرگ، حق با تو بود. خشم چیز خوبی نیست. و بابام به خاطر خشم من خیلی ناراحته. مامان بزرگ، همیشه بهم میگفتی که اگه یه وقت اشتباهی کردی باید عذرخواهی کنی. اگه بگی ببخشید اون وقت همه چی مثل قبل میشه. مامان بزرگ، اگه من از بابام عذرخواهی کنم عصبانیت بابامم تموم میشه.
اون وقت دیگه بابام منو از خودش جدا نمیکنه. بهم بگو مامان بزرگ، بهم بگو. آقا زخمی شدین؟ زخمی که بلال زد چیزی نیست، اما حرفایی که زد و تا آخر عمرم نمیتونم فراموش کنم. ناراحت نباشین آقا، اون بچه است. بچه ها اشتباه میکنه. بچه ها اینطوری نیستن. بچه ها معصومن، با عشق حرف میزنن، عشقو میفهمن. اما بلال نمیدونم این حجم از نفرت و این همه خشم از ما چطوری توی دلش جا داده. متاسفم بابا. عذرخواهی تصمیم منو عوض نمیکنه. باید بری مدرسه شبانه روزی. میری به مدرسه شبانه روزی باشه؟ بابا لطفاً، من نمیخوام ازت جدا بشم. بلال لطفاً لجبازی نکن، تصمیم من عوض نمیشه، حرفمو زدم. بابا لطفاً بابا این کارو نکن، خواهش بلال میکنم. تمومش کن، از اینجا میری. تو خیلی بدی. بلال کیه؟ منم. سلام علیکم. سلام علیکم. کسی ندید اومدی اینجا؟ نه معصومه خانم، خدا رو شکر آقا فراز خیلی دور از خونه وایساده بود، واسه همین کسی ما رو ندید. خب بگو ببینم خواهر از کلینیک نیومده؟ نه هنوز نیومده. معصومه خانم، من خیلی به خاطر آقا بلال نگرانم. چرا؟ مگه بلال چه شده؟ معصومه خانم، آقا میخواد بلالو بفرسته مدرسه شبانه روزی. چی؟ اما چرا؟ خانم جان، یه مار تو خونتونه. اون همیشه آقا بلالو اذیت میکنه. آقا بلال قبلا عصبانی نمیشد، اما آقا چند وقت خیلی بد اخلاقی میکنه. پس به جای اینکه درکش کنه عصبانیش میکنه. حالا هم میفرستتش خوابگاه. معلوم نیست زحمت چه شده. قبلا فکر میکرد خیلی باهوشه. چه بلایی سرش اومده؟ خیلی به هوشش افتخار میکرد. پس اون هوش کجاست؟ واقعا ازش بعید بود. چیزایی که یه نفر بهشون افتخار میکنه خیلی زود ازش گرفته میشه. آره، این تقدیره که احمد و بچه‌مو ازم گرفت. این گرفتن نیست معصومه، بهش میگن امتحان. چون چیزی که از آدم گرفته میشه دیگه بهش پس داده نمیشه. فراز باید پسشون بگیرم. اونا زندگی منه. اما چطور باید این کارو بکنم؟ به ندای قلبت گوش کن. از اشکات بپرس چطور احمدو پس بگیری. آره، حق با توه. اما کاری که میخواد با پسرم بکنه به نظرت درسته؟ الان میرم جلوشو میگیرم.
اون نمیتونه این کارو با پسرم بکنه. نباید پسرمو بفرسته خوابگاه. معصومه تو چت شده؟ احساساتی شدی و عقلتو از دست دادی؟ همونطوری که حسینا مغز احمد و علیه بلال شستشو داده، علیه تو هم همین کارو میکنه. اینو یادت نره. پس من چی کار کنم؟ فقط از دور نگاه کنم، هیچی نگم؟ نه، با نزدیک شدن بهش به خودت آسیب میزنی. تو عصبانی شدی و نقشتو یادت رفت، واسه همینه که باید خشم و احساساتتو کنترل کنی. حق با توی فراز. شانو، کاری که ازت خواستم و انجام دادی؟ بله خانم. معصومه خانم، حسینا خیلی به مادرش توهین میکنه و خودتونم میدونین رابطش با برادرش هم بده. اونا نباید رابطهشون خوب باشه. بیندازشون به جون هم. طوری کینه و نفرت تو دل مراد و مادرش بنداز که اندازه من از حسینا متنفر بشه. چشم معصومه خانم، همین کارو میکنم. آفرین. دارم میرم. وقتی بزرگ شدم مثل بابام برمیگردم. مامان بزرگ، اینجا هیچ کس حرف منو گوش نمیده. مامان بزرگ، بابام حرفای خدمتکارشو گوش میده. مامان بزرگ لطفاً بلند شو تا دوباره هممون با هم زندگی کنیم. بلال، دست مامان بزرگو ول کن. مامان بزرگ نذار منو ببر. بلال لجبازی نکن، باید بریم. مامان بزرگ. مامان بزرگ. بلال پسرم، حتما الان خیلی ناراحتی، اما بهت قول میدم هر کاری که میکنم به صلاح خودته. بلال دارم باهات حرف میزنم. اما من نمیخوام باهات حرف بزنم. تو شوهر یه خدمتکاری، تو بابای من نیستی. دوستام درست میگفتن، نامادری ها همینطوریه. فکر کردی به خاطر این دارم میفرستمت مدرسه شبانه روزی؟ بلال، من تو رو میفرستم اونجا چون بدرفتاری میکنی، حرفای بد میزنی، دائما بی احترامی میکنی. لطفاً حرفمو درک کن. بلال، به حرفم گوش میدی پسرم؟ چایی؟ چی شده؟ حتما بلال خیلی احساس تنهایی میکنه. شاید رفتن اونقدر ناراحتش نکنه.
اما تصمیم پدرش خیلی ناراحتش میکنه. اینجوری کسی پیشش نیست و خیلی احساس تنهایی میکنه. خیلی برام روز سختیه اینکه دور باشم و برای زندگیم و عزیزانم بجنگم. خیلی سخته، اما من مطمئنم که در مقابل صبور بودنت خدا تو را موفق میکنه. حالا چی شده؟ به چی فکر میکنی؟ فراز دارم فکر میکنم که هدف بعدی حسینا قطعاً مادر احمده، چون اون نمیتونه حضور مادر رو توی اون خونه تحمل کنه. آره کاملا حق با توه و این چیزیه که باید نگرانش باشیم. منتظر پیام شانو هم. امیدوارم که اشتباهی نکنه، چون که اگه اشتباهی بکنه اون وقت اتفاقای تلخی میفته که نمیشه جبرانش کرد. درست میگی. به هر حال الان تو حالا اینقدر نگران نباش. بیا چای بخور. نه چای نمیخوام. معصومه، بگیرش. ممنون. نوشه جان. حسینا بله آقا. بگیر. این چیه آقا؟ پول برای خرج خونه است. از این به بعد این وظیفه توه و اگر بیشتر خواستی میتونی بهم بگی. بله ممنون آقا، خیلی ممنونم. وای حسینا، کلیدای خونه‌ام که دست توه، انقدرم که پول داری. چه سرنوشت خوبی. وای خدایا، وای زنده باشی. بذار بشمارمشون ببینم چقدره. وای حسینا، ببینم تو این همه پول از کجا آوردی؟ نمیخواد چشم بزنی. داری پیر میشی اما هنوز عقلت اندازه یه بچه است. باید قبل از اینکه بیای تو در بزنی. همینجوری نیا تو. چرا باید اجازه بگیرم؟ مگه تو غریبه ای؟ راستی ببینم باور کنی یا نه، این نتیجه دعاهای منه ها. چی میگی مامان؟ اینا نتیجه زحمات منه. زحمات منو پای دعاهات نذار باشه؟ چرا اومدی اینجا؟ بگو ببینم. دخترم، همسایه‌مون میگفت که یه حراج خیلی خوبی راه افتاده. منم میخوام برم چند تا لباس بگیرم. آره خب برو. کی جلوتو گرفته؟ چرا نمیفهمی حسینا جان؟ یکم پول لازم دارم. بس کن. منتظر همین بودی. میدونستم که اگه پول ببینی شروع میکنی به طمع کردن. یکم بهم احترام بذار. اگه کسی بشنوه چی میگه؟ هر چی میخواد بشه، هر کی هم هر چی میخواد بگه، من اصلا برام مهم نیست. این عمارت مال منه. هر چی هم که بگن مهم نیست. فهمیدی؟ در ضمن تو هر ماه داری خرجی میگیری مامان. ازش پسنداز کن تا بعداً بتونی خرج کنی. و اگه نمیتونی پسنداز کنی پس برگرد روستا. برو اونجا عدس پلو بخور. اونجا روستا نیست که لونه دزداست. دختر همون یه ذره عقلش هم از دست داده. گفته باشم اگه اومدی نمک رو زخم من بپاشی فکرشم نکن. وای چی دارین میگین؟ چرا ناراحت میشین؟ من حسینا نیستم. بزرگی و کوچیکی سرم میشه. خب میبینی که من اونو 9 ماه تو شکمم نگه داشتم، اما حالا اینجوری داره با من بدرفتاری میکنه. خب راستشو بخوای خاله، احساس میکنم
حسینا ممکنه بهتون اتهام بزنه. اون دختر منه، اما آدم بدجنسی هم هست. خب چی کار میتونم بکنم؟ چاره ای ندارم که. آوای خاله چرا فکر میکنی مجبوری؟ ببین خودتو تنها ندون، من که کنارت هستم. میتونی خوشحالی و ناراحتی تو به من بگی. به چی فکر میکنی خاله؟ نکنه منو قابل نمیدونی؟ راستی اگه پولم لازم داری به هم بگو، هر کاری از دستم بر بیاد برات انجام میدم. میدونی یه حراج تو روستا بود، فکر کردم برم یه چند تا لباس برای خودم بگیرم، اما اون کلی به هم غرزت رفت. این که اشکالی نداره خاله، چیز مهمی نیست. بیا اینو بگیر، من یکم پول دارم. بفرما، برو واسه خودت لباس بخر. وای تو چقدر مهربونی. ببین همه پولتو دادی به من. وای دستت درد نکنی، تو باید دختر من میشدی. حسینا رو دیدی چجوری روشو برگردون رفت؟ نمیدونی چیا به هم گفت رفت. میرم یه لباس خیلی خوشگل میگیرم. دستت درد نکنی، قربونت برم من. معصومه خانم، تیر به هدف خورد. اگه پرنده بره سراغ دونه، اون موقع است که گیر میفته. همه چی رو به راه مادر. امروز زود گوشی برداشتی. انگار در حال نقشه کشیدن نبودی. وا چی داری میگی پسر؟ من هر کاری که بلدم تو بهترشو بلدی. بس مادر، نمیخواد فیلم بازی کنی. بی خودی طرف دخترتو نگیر و انقدر لوسش نکن. من تو رو خوب میشناسم. باشه حالا بهم بگو ببینم نقشه جدید حسینا چیه و چی کار میکنه؟ هی بابا نپرس پسر، من که میگم این دختره داره عقلش رو از دست میده. من باید همه کاراشو براش بکنم، اما اگه من چیزی بخوام اصلا به هم گوش نمیده. ای بابا این ذاتشه مادر، بهش توجه نکن. بگو ببینم پولی داری؟ باید قرض یه نفر رو پس بدم. بفرما. مراد آخه اون کی به من پول میده؟ اصلا میدونی چیه؟ آقا کوچیکه رو فرستاده خوابگاه و داره واسه خودش تو خونه همینجوری میچرخه. ای بابا ولش کن مادر، دلخور نشو. این دورانش هم زود تموم میشه. بچه تازه از خونه رفته، اما باید برگرده خونه و وقتی برگشت اونجا تمام این ثروت مال اونه. بذار حسینه یکم جا بیفته، مطمئنم اول از همه تو رو بیرون میکنه. وایسا بینم، تو زنگ زدی منو عصبانی کنی؟ نه برای پول زنگ زدم، اما تو هم مثل من بی پولی مادر. گوش کن، از دخترت فاصله بگیر. اگه یه وقت هم چیز خور کنه چی؟ آره مراد خیلی درست میگه. اگه به محض اینکه کارشو انجام داد بخواد قتل خانم بیگم صاحبه رو بندازه گردن من چی؟ اگه من قاتل بشم چی؟ دیدین بیگم صاحبه؟ امروز یه سد دیگه هم از سر راهم برداشتن. بیا در موردش حرف بزنیم. خوشم نمیاد کسی جلوی راهم باشه. بچه یه صابخونه رو بیرون کردم. حالا کی دیگه برات مونده؟ من. فقط و فقط حسینا. درباره شما هم اصلا دعا نمی کنم که عمر طولانی داشته باشی. به هر حال بخواستم رسیدم. این که فقط و فقط من همه کاره این عمارتم. ثروت آقا و شما
دیگه برای من شده. تا کی قراره زنده بمونه ها؟ امشب و آخرین شب زندگی بیگم صاحب در نظر بگیر. فردا بعد از نماز جمعه نماز میتو میخونن. تا کی قراره زنده بمونه؟ امشب و آخرین شب زندگی بیگم صاحب در نظر بگیر. فردا بعد از نماز جمعه نماز میتو میخونن. فراز شانو کارشو انجام داد. چی؟ این حرفا شانو کار خیلی بزرگی کرده. آره، حالا نوبت منه. خدا رو شکر، حداقل به این بهونه لبخند زدی. باید برم. کجا میری؟ باید برای یه کار خیلی مهم برم. باشه، خدا نگهدار. خدا نگهدار.